به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون به خیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتاب شعری زیبا شروع میکنیم. ترانه های کریستی برگ، به نام زمان را دریاب، همراه با آخرین آلبوم زمان را دریاب که مترجمش خانم فاطمه تقی‌پور هستند و در سال 1383 به چاپ دومش رسیده و توسط نشر آیدون یا ایدون در تهران چاپ شده. تعداد فکر میکنم 15 یا 20 تا از ترانه های کریستی برگ با عنوان فصل های مختلفی در این کتاب اومده که من از هر فصل از ترانه ها برای شما یه دونه میخونم. ابتدا نیم نگاهی به زندگی کریستی برگ داریم و سپس با هم کتاب رو کشفش میکنیم. بیش از یک دهه طول کشید تا کریستی برگ برخلاف تصور بعضی ها که موفقیت او را یک شبه میدانستند در اواخر دهه 80 به اوج موفقیت رسید. در صنعت موسیقی که اغلب مطابق با سلیقه‌های روز و درخواست‌های سطحی است، کریستی برگ همچنان بی همتا باقی ماند. او چون جزیره‌ای از الهام در میان اقیانوس محبوبیت آرام گرفته است. او ثابت کرده است هنگامی که تمایلات جامعه بر مبنای جزر و مد خاص‌های شیفتگان موسیقی بالا و پایین می رود، استعداد واقعی این طوفان‌های گذرا را پشت سر گذاشته و سرانجام سربلند بیرون می آید. کریستی برگ در 15 اکتبر 1948 از والدینی بریتانیایی چشم به جهان گشود. کودکی او سرشار از سفر و تجربه بود. به دلیل حرفه پدر، اعضای خانواده به مالت، نیجریه، زئیر و بالاخره ایرلند مسافرت کردند. کریستی برگ هنوز مقیم ایرلند است و با همسرش دیان و 3 فرزندشان روزانا، هابی و مایکان زندگی می کند. او از آنجایی که بر توانایی‌های خود واقف بود برای بستن قرارداد به لندن رفت و سرانجام پس از گذشت 2 سال بنبست کاری توانست در سال 1974 قراردادی با کمپانی A&M امضا کند. 1 سال بعد کریس اولین آلبوم خود را با نام آن سوی دیوارهای قلعه را منتشر کرد و ترانه دور زدن شماره 1 آن شد. این ترانه بعدها با نام پرواز در برزیل بیش از 7 ماه شماره 1 جدول باقی ماند و 500,000 نسخه از آن به فروش رفت. آلبوم بعدی او قطار اسپانیایی و چند داستان دیگر در کانادا توفیق بسیاری به دست آورد. از آن زمان به بعد از اسکاندیناوی گرفته تا استرالیا و از ایالات متحده تا بریتانیا شهرت او بیش از پیش جهانی شد و با انتشار آلبوم‌های موفقی چون پایان یک روز کامل، مبارزان، باد شرقی، گریز، مردی پشت خط، به سوی روشنایی، پرچم‌های برافراشته، توان 10، از این طرف به بالا، خواب‌های طلایی و مجموعه کلاسیکی از ترانه‌های قدیمی و جدید با نام ترانه‌های عاشقانه به اوج خود رسید و سرانجام آخرین آلبوم او به نام زمان را دریاب در سال 2002 به بازار آمد که مشتمل بر 11 ترانه می باشد. او می گوید بسیار خوشحالم که می بینم ترانه‌های من بر دل مردم می نشیند و دانستن این نکته مرا در نوشتن اشعارم بسیار یاری می کند. من می دانم که نمی توانم یأس را به خود راه دهم و جدای از این نمی توانم هیچ کس دیگری را هم مایوس کنم. این نکته همان رازی است که در جادوی کریستی برگ میلیون‌ها نفر را مسحور خود کرده است. مترجم فاطمه تقی‌پور. اما
اولین آلبوم اسمش هست آن سوی دیوارهای قلعه که شامل چندین ترانه است. ترانه صبور باش، کاووی تنها، پرده های سبز اطلسی، شب طوفانی، دور زدن، شب بخیر و کلید. که من ترانه پرده های سبز اطلسی رو از این آلبوم براتون میخونم. پرده های سبز اطلسی. دلت را به جایی بسپار که معشوقت آنجاست. قدر این لحظات را بدان. امیدوار باش به هر کجا که رویاهایت پر میکشند و یقین بدان که تو را ناکام نمیگذارند. آن لحظه که خورشید میدمد بیدار میشوی و او را خمیازه کشان میبینی. در پستی و بلندی های زندگی او تا لحظه آخر با تو خواهد ماند. دلت را به جایی بسپار که معشوقت آنجاست. آه که چه خواهی کرد اگر آرزوهایت برآورده شود. خانه زیبا با پرده های سبز اطلسی خواهم ساخت. چقدر زیبا خواهد شد. دوست داشتنی ترین خانه دنیا و ترانه عاشقانه سر خواهم داد. با یاد و خاطرات. عاشقانه ترین ترانه دنیا و آن را بر هر کوی و برزن خواهم نوشت. فقط و فقط برای تو و تا ابد تو را در آغوش خواهم فشرد. آن لحظه که غمگین و اندوهگینی. آنقدر در خود غرقی که راه به جایی نمیبری. رفتنش را باور کن. گیتارت را بردار و برایش ترانه‌ای بسرای. به گوش گریه ها که نکردی. آن لحظه که اشک ریزان از خواب پریدی و پنداشتی او مرده است و دردمندانه آنگاه که صدای نفسهایش را شنیدی او را در آغوش فشردی و دوباره گریه سر دادی. دلت را به جایی بسپار که معشوقت آنجاست. آه که چه ها خواهی کرد اگر آرزوهایت برآورده شود. در خانه زیبایم با آن پرده های سبز اطلسی فرزندانم دوست داشتنی ترین بچه های دنیا زندگی خواهند کرد و حتی اگر دل آسمان بگیرد دل ما شاد خواهد بود چرا که عاشقیم و عاشقانه ترین عشق دنیا از آن ماست و من آن را بر بال باد خواهم نوشت. فقط برای تو و تا ابد تو را در آغوش خواهم فشرد. اما نام آلبوم بعدی پایان یک روز کامل هستش که ترانه های شکسته بال، میچرخد و میچرخد، خواهم، باران تابستانی، اکتشاف، برزیل، در صحن کلیسای جامع، شبی باران زده در پاریس، اگر واقعا دوستش داری رهایش کن و روز کامل رو در خودش جا داده. ترانه خواهم یا آیویل رو برای شما میخونم. رهسپار جزیره‌ای هستم که خورشیدش همواره میدرخشد و ما همیشه بر دریا میتابد. لحظه رفتن جا میگذارم آن زنجیرهایی که آزادیم را از من گرفتند. دیگر زمان رهایی فرا رسیده. آه همین کار را میکنم. در کنار رودی در کوهستان خانه ای از سنگ میسازم. با چوب کاج و سرو و صنوبر تکمیلش میکنم. بعد هم باغی و مزرعه‌ای پر از ذرت. دستهایم را در زمین پربرکت فرو میبرم. همین کار را میکنم. آری همین کار. همین کار را میکنم. میخواهم بار دیگر با طبیعت یکی شوم. میخواهم دوباره جزئی از طبیعت شوم و این کار را خواهم کرد. و آن وقت به کودکانم درس عشق خواهم آموخت. چون پدرهای دیگر. چرا که ما هم جزئی از حیاتیم
و از واژگان غبار گرفته سخن میگویم، صلح و شور و راستی، که دنیا زنده از ترنم عشق است. آه این کار را خواهم کرد، آه آری من این کار را خواهم کرد. من این کار را خواهم کرد و همه آنها دگرباره با طبیعت پیوند خواهند خورد. آه آنها دوباره قسمتی از طبیعت می شوند. اینک آن لحظه فرا رسیده تا دوباره یکی شویم و من روزی این کار را خواهم کرد. آه سرانجام آن روز فرا می رسد. نام آلبوم بعدی قطار اسپانیایی و چند داستان دیگر هستش که شامل ترانه‌های آسمان دلگیر، ترانه‌ای تقدیم به تو، مسافر فضایی باز آمد، رهسپار خانه‌ام، دوست دیرینه، برج و بینوایی دیگر هستش که ترانه رهسپار خانه‌ام I'm going home رو برای شما میخونم. خانه‌ام در کنار اقیانوس، عشقم در کنار دریا رها، رویای آوازخوانی در شهر بر سرم، به خیالم خیابان‌های لندن سنگ فرشی از طلا داشتند. اما خورشید در غروب تنها طلای آنجا بود و شبهایش چه سرد. اگر مدتها از خانه دور باشی میفهمی چه میگویم. آن لحظه که مشتاقانه میخواهی برگردی، رهسپار خانه‌ام، رهسپار خانه‌ام. برگ ها میریزند، باد مرا میخواند، باید به جاده بزنم وگرنه تنها میمانی، تنها میمانی. اگر همنوا با شرشر باران میگریی، نگران نباش، من در راهم، رهسپار خانه‌ام. آری رهسپار خانه‌ام. چشمان خندان ژیلی و تختی 2 نفره. خنده‌دار است که این همه دوستش دارم، ولی حقیقت دارد. روزهای آفتابی انتظار ما را میکشند. در گوشم زمزمه کرد، آه خداوند، خنده‌دار است. چقدر دلتنگ بارانهای وطنم هستم. عاشق شنیدن آن. اگر مدتها از خانه دور باشی میفهمی چه میگویم. آن لحظه که مشتاقانه میخواهی برگردی، رهسپار خانه‌ام، رهسپار خانه‌ام. برگ ها میریزند، باد مرا میخواند، باید به جاده بزنم وگرنه تنها میمانی، تنها میمانی. اگر همنوا با شرشر باران میگریی، نگران نباش، من در راهم، رهسپار خانه‌ام. آری رهسپار خانه‌ام. آه صبور باش عزیزم، رهسپار خانه‌ام. چیزی نمانده، دارم میرسم. رهسپار خانه‌ام، صبر داشته باش محبوبم. نام آلبوم بعدی مبارزان هستش که ترانه به پیش، دختری با چشمان بهاری، درست به موقع، راه خانه چه دور است، آدم‌های کهنه پرست، لحظه‌های خاموش و من و تو شامل اشعار این آلبوم هستش که شعر دختری با چشمان بهاری رو برای شما میخونم. The girl with April in her eyes. روزگاری پادشاهی در جستجوی بهار بود، با دنیایی پوشیده از برف. اما بهار گریزان از او که شرور بود و بدجنس و دریغ از جوانه‌ای در مزارع یخ بسته‌اش یا در مزارع یخ بسته‌اش با ناله و درخواست کمکی برای غذا. شبی از راه رسید آن مسافر، اما پادشاه به غلامش دستور داد او را رد کند، آن دختر چشم بهاری را. آه و افسوس که دختر می رود به راه خویش و می گذرد از میان شب زمستانی و باد گزنده و برف. هی هی او میراند و میراند،
کسی به داد دختر چشم بهاری نمی رسد. از شب می گذرد تا به نوری برسد. سوسوی خانه پیرمردی فقیر در دل جنگل و او پناهش می دهد. اما دخترک در کنار شعله‌های آتش جان می سپارد. مرد او را به خاک می سپارد، آرام و خاموش. صبح درخشان که می دمد، دنیا همچنان سفید پوش است. پیرمرد به خوابگاه ابدی دختر می رود، اما همه جا از گلهای رنگارنگ برق می زد که بر فراز دختر چشم بهاری روییده بود. آه و افسوس که او می رود به راه خویش و می گذرد از میان شب زمستانی و باد گزنده و برف. هی هی او سینه آسمان را می شکافد. او دیگر رفته، دختری با چشمان بهاری. نام آلبوم بعدی باد شرقی هستش که شامل ترانه‌های مسافر، امشب، دیوار خاموشی، پرواز به سوی آشیانه، ملوان، بعضی چیزها تغییر ناپذیرند و باد شرقی است که من ترانه باد شرقی استرنز وینز رو برای شما میخونم. چه خوب که مزرعه‌ام پر از ذرت شده است و زنی دارم که دلگرمم میکند. اما یک چیز مرا میترساند. باد شرقی در راه است. تفنگی دلول در کنار تختم گذاشتم. اینجا جایی است که در آن به دنیا آمده بزرگ شدم. اما میدانم همین که نهال بید قد بکشد، باد شرقی نیز خواهد وزید. زندگیم را فلج می کند این باد شرقی. هستیم را به باد می دهد این باد شرقی. زنی است که ستارگان را تعبیر می کند و تصویری از جنگجویان را بر کره مریخ می بیند. او به من گفت پسر جان مراقب باش. باد وحشی نزدیکتر شده است. زندگیم را فلج می کند این باد شرقی. هستیم را به باد می دهد این باد شرقی. آنها در راهند. آنها در راهند. آنها در راهند. مواظب باش. در خیالم جمعیتی را دیدم که قصری را آتش می زدند. پیرمردی دیوانه دیدم، به سوی در شتافتم و آنگاه باد شرقی غرید. وقتی بیایند من اینجا ایستادم، نمی گریزم. ترسی هم به دل ندارم. تا آخرین لحظه می جنگم و در برابر آن باد سر فرود نمی آورم. هستیم را به باد می دهد باد شرقی. آه زندگیم را فلج می کند باد شرقی. خویشم را از دستم می رو باید این باد شرقی. ذره ذره زمینم را غارت می کند این باد شرقی. نام آلبوم بعدی گریز هستش که شامل ترانه‌های به کرجیبان یا کرجیبان، پولی نده، زندگی در آن جزیره، خنده و گریه، رویت حساب میکنم، گریز، از کشتی به ساحل، همه عشقی که در دل دارم، مرز، آنجا که آبهای آرام روانند، انقلاب، آتشی برافروزیم و آزادی. که ترانه همه عشقی که در دل دارم رو براتون میخونم. صبح که از خواب برمیخیزم او آنجاست، با لبخندی خوابالوده، سیاه گیسوی، موبالند من، و آنگاه که در آغوشش میفشارم چقدر خوب است. دلم میخواست تمام روز همینگونه سر میشد اگر میشد. و بعد از پله ها پایین میاییم و آغاز روز، آنگاه یک فنجان قهوه که سرحالمان میکند. شاید کامل نباشیم، اما نیمی از راه سپری شده. شاید احساساتی به نظر بیایید، اما تنها میخواهم بگویم همه عشقی که در دل دارم نثار تو.
همه عشقی که در دل دارم نثار تو. همه عشقی که در دل دارم نثار تو. پس از روزی پرمشغله به خانه که میرسم به من فرصت با خود بودن میدهد. آه اما نیمه شب در بسترمان همان احساس همیشگی مانند آوازی در سرم میپیچد. بدان همه عشقی که در دل دارم نثار توست. همه عشقی که در دل دارم نثار تو. همه عشقی که در دل دارم نثار تو. این عشق است که برایت میخواند، برای تو. اما نام آلبوم بعدی مردی پشت خط هستش که شامل ترانه‌های خلفه پرواز، بوس و کنار، پیش به سوی نوک قله، منطق و احساس، صفیر گلوله، طغیان احساسات، بسیار بیشتر از این، مردی پشت خط و پایان ارتباط رو شامل میشه که من ترانه خلسه پرواز شب را دوست می‌دارم براتون میخونم. نیمه شب به خانه‌ام بیا، به دیدارم، بیش از این توان ماندنم نیست. پس از نیمه شب راهی شهریم، پوشیده در لفاف شب تا سپیده دم، با قمقمه‌ای از شراب. شب بیدار است، به سایه ها بنگر. زمان آن است که ورای آن سایه ها کس دیگری شویم. دگرگونی کامل، جدای از آنچه که در روزیم. صدایی میشنوم، اتفاقی افتاده. ندایی میآید، اتفاقی افتاده. بچه ها را میبینم، اتفاقی افتاده. چیزی در درونم اتفاق افتاده. آری، شب را دوست می‌دارم، شب را دوست می‌دارم. خطر و خلسه پرواز را دوست می‌دارم. شب را دوست می‌دارم، شب را دوست می‌دارم. رقص با غریبه ها و سرخوشیشان را دوست می‌دارم. دوست دارم در اوج رقص کفش هایم را از پا درآورم. گوش به تپش قلبم بسپارم. پس از پا افتادن ها آتشی چنگ می‌اندازد در دل همه. آه چه آتشی! پنهان در دلها در تاریکی شب سر برمی آورد، همچون گرگی به کمین نشسته. نوری می‌بینم، اتفاقی افتاده. پرفروغ‌تر می‌شود، اتفاقی افتاده. به بیرون می‌نگرم، اتفاقی افتاده. چیزی مرا می‌خواند. شب را دوست می‌دارم، شب را دوست می‌دارم. خطر و خلسه پرواز را دوست می‌دارم. شب را دوست می‌دارم، شب را دوست می‌دارم. رقص با غریبه ها و سرخوشیشان را دوست می‌دارم. صبح که بدمد باید جنبید. قبل از اینکه خورشید بر من بتابد شب را دوست می‌دارم. خطر و خلسه پرواز را دوست می‌دارم. شب را دوست می‌دارم. نام آلبوم بعدی به سوی روشنایی هستش. دیشب، آتش روی آب، بانوی سرخپوش، ودا با همه چیز، روح بشر، تردید کشنده، یک کلمه از ته دل، برای روزانا، منجی، تصور، پس من چه کنم رو این ترانه ها شامل این آلبومه که براتون ترانه یک کلمه از ته دل رو میخونم. یک کلمه، یک قلب و یک شب، این همه آرزوی من است. یک کلمه، یک قلب و یک همدم انتظار مرا میکشند. شب از نیمه گذشته، همه چیز رو به راه است. صدای ناقوس می آید، جاده ها خلوتند و من به سرعت شهرها را در می نوردم. تپش دو قلب به اوج رسیده، اما فرسنگ ها از هم دورند. آه که ماه درخشان در آن دوردست ها به قلب آتش گرفته‌ام می ماند. باید او را ببینم، باید با او حرف بزنم. یک کلمه، یک قلب و یک شب، این همه آرزوی من است. یک کلمه، یک قلب و یک همدم انتظار مرا می‌کشند. هرگز نمی‌دانستم اینقدر برایم عزیزی.
باید امشب به او بگویم از ته دل. به یقین امشب خواهم گفت از ته دل. باید امشب به او بگویم از ته دل. باید به هدف بزنم. چراغ‌های جلو روشنند. از رادیو اخبار را میشنوم. دستم بر فرمان و پا روی پدال. میتازم. ماشینم همدم من است. پیک من پیپم مرا به او میرساند. آه سپید دمید و خورشید سوزان بر فراز خلیج میتابد. دیگر به تو نزدیکم. میخواهم بگویم یک کلمه، یک قلب و یک شب، این همه آرزوی من است. یک کلمه، یک قلب و یک همدم انتظار مرا میکشند. هرگز نمیدانستم اینقدر برایم عزیزی. باید امشب به او بگویم. به یقین امشب خواهم گفت. باید امشب به او بگویم. باید به هدف بزنم. اما نام آلبوم بعدی پرچم‌های برافراشته است که شامل ترانه‌های بر پهنه دریاها، مرا با خود ببر، دستان نوازشگر، شبی بر رودخانه، کفش‌هایم را محکم بسته‌ام، ناگهان عشق، حقیقت ساده، دلم برایت تنگ شده، دیگر هراسی ندارم، به عقب برنگرد، یک حرف فاصله، مسیح مقدس و آخرین بار که گریه سر دادم رو شامل این آلبوم هستش که من ترانه دلم برایت تنگ شده رو براتون میخونم. دلم برایت تنگ شده، گل سرخی و تنگ شرابی و کمی شانس که تو زود بیایی. همیشه قرارمان همینجاست، نوایی عاشقانه و نوری ملایم. تو بر آستانه در مبهوت میمانی. از این فضای عاشقانه این تحفه است برای تو. تویی که میپرستمت، چیزی است که باید بدانی. دلم برایت تنگ شده، کاش میشد گفت چقدر. هر روز در این فکرم. آن لحظه که آرام و نرم رقصیدیم، گفتم دیگر تو را یافتم. نمیگذارم از دستم بروی. برای دیوانگی هامان دلیلی نیست. گاهی فقط با چند کلمه قلبم را می شکنی و یک عمر معذرت می خواهی. وقتی که دوستش داری کنار توست. من در برابرت زانو می زنم اگر این تنها راه باشد. اگر زیبایی تو در نظرم آید، پس دیگری هم آن را خواهد دید. آنگاه تنها یک راه می ماند. اینکه به تو بگویم دلم برایت تنگ شده، کاش میشد گفت چقدر. هر روز در این فکرم. آن لحظه که آرام و نرم رقصیدیم، امشب هم چنین میکنیم. چرا که امشب تو را یافته‌ام و نمیگذارم از دستم بروی. نه، اینک تو را یافته‌ام. دلم برایت تنگ شده، دلم برایت تنگ شده، عزیز دلم، دلم برایت تنگ شده. نام آلبوم بعدی توان 10 هستش که شامل ترانه‌های رهسپار کدام دیاریم. در کنارم، در دل ظلمت، در چشمان تو، میزهای جداگانه، با من سخن بگو، برادر جان، ساحل کانومارا، بدرخش، بزم، او همه چیز من است. ساختن انسانی کامل که این ترانه ها رو این آلبوم در خودش جا داده. ترانه با من سخن بگو. با من سخن بگو، محتاج اندکی نصیحتم. تو در خاطر منی. واژه‌های سودایی در دل شب برمیخیزند. تو مرا زنده نگاه می‌داری. من یک از میلیون نیستم، خود میلیونم. به کدامین راه دلت را به دست آورم؟ میدانم که سرانجام دستان تو مرا به عرش خواهند رساند. با من سخن بگو. مرا دریاب که به تو مینگرم. باز هم تمنای شبانه، افسون و نوازش جادویی،
میدانم که تو نیز چنینی. این یک از میلیون است و میلیون فدای یک. اما در لحظه درست عاشقت خواهم بود. با احساس درونت همسفر شو. وقتی حالم را میفهمی که با من سخن بگویی، با من سخن بگو. تنها منم. آری میدانم که تنها من در برابر توام و تو را در کنار خود میخواهم. در رویای تن توام و ما تا ابد با هم خواهیم بود. با من سخن بگو. با من سخن بگو. نام آلبوم بعدی از این طرف به بالا هستش که شامل ترانه‌های این دنیای خاموش، باری بر دوش، بهشت تو همینجاست، آه ای دلاوران من، پدر و پسر، آن بالاها در بهشت، مسبب تویی، عشق مرا احاطه کرده و بوران نیویورک هستش. ترانه عشق مرا احاطه کرده رو براتون میخونم. نوری بر گرداگرد من پرتو افشانی می کند. در باورم نمی گنجد. احساسی بس شگرف است. چرا که عشق مرا احاطه کرده. در خیابان که قدم می زنم گویی در پروازم. به همه لبخند می زنم. نیمه شب از خواب می پرم و دیگر نمی خوابم. چرا که عشق مرا احاطه کرده است. چه دلشکستگی ها، چه اشک‌ها، چه زنها و چه سالها گذشت تا دختری یافتم که مرا به اوج میبرد. هر روز و هر شب مرا به بهشت میرساند. عشق رقصی است با ضرباهنگی بی همتا و پاهای من همواره در پایکوبی در اوج پروازم. چرا که عشق مرا احاطه کرده. چه دلشکستگی ها، چه اشک‌ها، چه زنها و چه سالها گذشت تا دختری یافتم که مرا به اوج میبرد. هر روز و هر شب مرا به بهشت میرساند. عشق مرا احاطه کرده. عشق مرا احاطه کرده. گفتم که عشق مرا احاطه کرده. عشق مرا احاطه کرده است. نام آلبوم بعدی خواب‌های طلایی، ترانه‌های عاشقانه، زمان را دریاب که هنوز خیلی زیاد شعر مونده، ولی من از آلبوم ترانه‌های عاشقانه یک شعر برای شما میخونم و دیگه با شما خداحافظی میکنم. ترانه تا ابد. با طلوع خورشید از خواب برمیخیزم. دلهره دارم، اما با صدای نفس‌های آرام تو در کنارم در میابم که کابوس میدیدم. کابوس آن لحظه که دیگر در زندگیم نباشی. از بستر پایین میآیم، از بله پایین میروم. هنوز از وحشت آن کابوس میلرزم. میدانم هرگز آنقدرها نشان ندادم که تو برایم چه ارزشی داری. تو عشق منی، دوست من، تمام هستی من. به من آرامش میبخشی، دلگرمم میکنی، امیدوارم میسازی. به من نیرو میدهی، مرا به دور دست ها میبری و تنها با توست که میخواهم تا ابد بمانم. شب که بیرون میروی میدرخشی، همه به تو خیره میشوند. وقتی به درون پا میگذاری و آنگاه که در کنارت هستم سرشار از غرورم. از اینکه امشب تو با منی، تو عشق منی. به من آرامش میبخشی و تنها با توست که میخواهم تا ابد بمانم. آری تنها با توست. تو عشق منی، دوست من، تا ابد تا ابد. امیدوارم که از این کتاب زیبا و این اشعار زیبا که قطعاً ترانه‌های انگلیسیش یک مزه دیگه داره لذت برده باشید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.